بنده به یادگار داشته باشید. تمام مدرسین بازار سرمایه، تمام کسانی که تریبون آموزش دستشون هستش، تمام عزیزانی که سرمایه گذاری میکنن در بازار بورس، سرفصل آموزش حسابرسی به مباحث آموزشی باید اضافه بشه. گزارش حسابرسی ابتدای گزارش مالی هستش. ابتدای گزارش مالی گزارش حسابرسیه. اولین چیزی که در مجمع عمومی عادی سالیانه قرائت می شود گزارش حسابرسی است. بسیار حائز اهمیت، تا به این ساعت هم در دوره‌های آموزشی بهش توجه نمیشه. گزارش حسابرسی بسیار مهمه. شما زمانی که میخوای بری ماشین بخری میبری میشه کارشناس، یه مش آهن و شلنگ رو میبری پیش کارشناس، میگی به اتاقش مال خودشه، موتورش مال خودشه و ساعت و ثقب عقل و میزان روانشناسی روان راننده‌های قبلی رو ارزیابی میکنی تا این ماشین بخری. بعد وقتی میخوای یه کارخونه بخری گزارش حسابرسیشو نمیخونی. بعد اونجا میتونی بگی من خودم متخصصم، کارشناس خودرو میخوام چیکار. ولی اینجا نمیتونی یه همچین حرفی بزنی ها. چون اینجا گزارش مالی که شما داری روش تحلیل میکنی بایستی بر اساس اطلاعات مالی باشه. اگه این موبایل گذاشت بایستی بر اساس اطلاعات مالی باشه. شما تحلیل بنیادی روی دیتای مالی داری انجام میدی، فارغ از اینکه گزارش حسابرسی رو نگاه کنی. گزارش حسابرسی وقتی بند مشروط داره یعنی سند حسابداری تو گزارش مالی اعمال نشده. یعنی چی؟ یعنی که شما مثلا دستگاه تشخیص رنگ و برداشتی داری میزان ضخامت رنگ رو میسنجی، فارغ از اینکه بابا حسابرس بهت میگه اتاق عوض شده. اینقدر من هرس نده. میگه موتور عوض شده، شما رفتی با چراغ قوه افتادی به اینکه ببینی موتور روغن میده یا نمیده. گزارش حسابرسی حائز اهمیته. کسانی که بالای یه دهه فعالیت تو بازار بورس داشتن تجربه شو دارن. سهم گزارش عملکرد مالی فوق العاده خوبی داشته، صورت وضعیت مالی فوق العاده عالی رو به رشد داشته، به یک مرتبه بسته شده، 10 سال سهم بسته است. خطرناکه حسن. اهمیت گزارش حسابرسی بسیار حائز اهمیته، بسیار مهمه. این یه نمونهش. شرکت کنترلسازی ایران عملکرد مالی رو ملاحظه بفرمایید. 33 میلیارد تومان 93 سود ساخته، 306 میلیارد تومان سال 94 سود ساخته. حاشیه سود رو ببین چقدر معرکه است. رو 870 میلیارد تومان 306 میلیارد تومان سود خالص. خب کدوم تحلیلگر بنیادی از این عملکرد مالی بعدش میاد؟ هیچکی. همه میگن رشد 10 برابری داشته، بسم الله سهمو بخر. گزارش ترازنامه‌شو ملاحظه بکنید. 950 میلیارد تومان دارایی داشته، حقوق صاحبان سهام 390 میلیارد تومان. کدوم تحلیلگر بنیادی یه همچین رشد دارایی از 370 میلیارد تا 950 میلیارد رو رد میکنه؟ هیچکی. همه میگن این سهم خوبه، کما اینکه سهم مثبت بوده، تو روند صعودی هر روز مثبت میخورده. در صورتی که گزارش حسابرسی که قبل از این گزارش هستش حاکی از این بوده که این ارقام و این اعداد قابل اتکا نبوده. حسابرس محترم این شرکت در بند مشروط تاکید داشته که پاسخ تاییدیه های دریافتنی از بانک های تجارت، ملت، صنعت و معدن در شهر صنعتی البرز واصل نشده است. یعنی مانده وجه نقدی که تو ترازنامه است درست نیست. حسابرس محترم اشاره کرده دریافتنی های تجاری و غیر تجاری و پیش پرداخت‌ها طبق یادداشت‌ها 15 میلیارد تومان راکت و صنواتیه. یعنی باید ذخیره میگرفته از سودش کم میکرده، نکرده. و این یعنی اینکه درآمدها کیفیت خوبی نداشته، درآمد نسیه فروخته پولش وصول نشده. حسابرس محترم در بند بعدی اشاره میکنه موجودی مواد کالای شرکت فری 18 میلیارد تومان برخلاف استاندارد حسابداری به اقل و تماشا خواهش ارزش فروش ارزش گذاری نشده است. یعنی شما موجودی کالایی که تو ترازنامه داری میبینی 18 میلیارد تومان خلاف استاندارد حسابداری اعمال شده. گزارش حسابرسی صراحتاً داره این رو فریاد میزنه که بابا این گزارش مالی قابل اتکا نیست. این رسما با این همه بند حسابرسی که داشته گزارش مردود بوده، یعنی رد کرده حسابرسی این گزارش مالی رو. بعد تحلیلگر مالی ما نشسته روی این گزارش تصمیم اقتصادی گرفته که پی بی ایش ارزنده است، پی بی ایش 3 برو بخر. بعد سهم بازارپایه زرد گزارش 9 ماهه 403 خوب اومده، گزارش حسابرسیشو نمیخونه، میگه جذاب برو بخر. بعد یهو میره تو کدال میبینه او این افشا زده که یه بازار زرد میخواد بره بازار نارنجی. خب بابا به خاطر گزارش حسابرسیشه. ما در حال حاضر یه بانک بزرگ داریم رکورد زیان سازی در بین تمام بانک‌ها رو داره.
تو بازار پایه زرده. این گزارش حسابرسی 6 ماهش نوید این رو میده که به زودی میره بازار نارنجی. ما بانک 8000 میلیاردی داریم که 11000 میلیارد تومان 9 ماهه 403 زیان ساخته به میزان زیانسازی 402 که گزارش حسابرسی 6 ماهش نوید این رو میده که این بانک به زودی از بازار پایه زرد به نارنجی منتقل میشه، بعد میره قرمز، بعدش هم از بازار حذف میشه اگه این روند رو ادامه بده. شما چی نشستی رو گزارش مالی داری تحلیل میکنی؟ تحلیلگر محترم ما، مدرس نازنین ما نشسته NAV شرکت سرمایه‌گذاری رو حساب کرده، دارایی‌ها رو ارزش روزش رو حساب کرده، فارغ از این که بند گزارش حسابرسی حاکی از آن است که اسناد مالکیت این دارایی هنوز منتقل نشده به شرکت. شما رفتی چی نشستی تجدید ارزیابی حساب کردی، منتظر تجدید ارزیابی موضوع تجدید ارزیابی دارایی بده، NAV روز حساب کردی؟ تحلیلگر و سرمایه گذار عزیز دل من رفته یه شرکت رو سرمایه گذاری کرده به امید اینکه این دارایی ها به اصطلاح رشد پیدا میکنه، تحت توسعه داره و تجدید ارزیابی میشه، فارغ از اینکه حسابرس محترم اشاره کرده که بالای سطح اهمیت این داراییاشو بیمه نکرده. شرکتی که دارایی خودش رو بیمه نکرده پوشش بیمه کافی ندارد. شما چی نشستی رو این دارایی این شرکت نشستی حساب کتاب مالی میکنی؟ یعنی برای شرکت اهمیت نداشته پول بیمه‌ش هم بده، چه برسه به خودش. این خطرناکه. وقتی حسابرس محترم اشاره میکنه حسابای فیما بین نمیخواند و اقلام سنواتی است و راکده است، یعنی باید ذخیره مزرعه پایین خدمت بگیره، از هزینه شناسایی بکنه، از سودش کم بکنه. شما اون بند خودت باید تو تحلیلگری اعمال بکنی. وقتی اعمال نمی‌کنی حاشیه سودت غلطه، تحلیل بنیادیت غلطه، مفروضات سودسازیت اشتباهه. تحلیل بنیادی بدون گزارش حسابرسی توهمی بیش نیست مگر شرکت گزارش مقبول داده باشه. یعنی حسابرس بگه تمام جنبه‌های با اهمیت عاری از خطا و تحریف با اهمیت است، اون موقع تحلیل بنیادی کار درستیه. وقتی گزارش حسابرسی مملو از بنده، الان ببینید این شرکت رو صفحه 7ش، شرکت فری 5 میلیارد و 7 میلیارد برگشت از فروش داشته که قابلیت بازیافت بخشی از آن تعدیل لازم از سرپرست موجودی کالا و برای تمام شده عمل نیامده و در جریان عملیات سال مورد گزارش رفع معایب انجام شده و به فروش رسیده. تعدیلات لازم در حساب‌ها اعمال نشده. ببین بند بعدی، بدهی مالیاتی شرکت، برگ تشخیص قطعی، پرونده از سال 87 همینطوری باز بوده، اومده توضیح داده. مالیات عملکرد سال مورد گزارش 53 میلیارد تومان به حساب قیمت تمام شده رفته و از سوی دیگه به حساب پرداختنی منظور شده. اصلا تمام رویه غلط بوده. بند بعدی، مالیات تکلیفی حقوق جرای مسائل 91 92 به ترتیب اینقدر و اینقدر ابلاغ شده، شرکت اعتراض کرده، نتیجهش واثق نشده. بند بعدی، واریز مالیات و عوارض ارزش افزوده سنوات 91 تا کنون، یعنی الان فرض کنید سال 94 دا 90 تا کنون این شده این شکلی شده، 60 میلیارد تومان در این اظهارنامه نیومده اصلا، 60 میلیارد تومان. دوباره بند بعدی، 38 میلیارد تومان مطالبات شرکت اصلی از شرکت توزیع برق بابت بدهی مالیات موفق سازمان امور مالیاتی برداشت شده، در حساب‌ها اعمال نشده. یعنی ببین تمام این بندهای حسابرسی رو شما سند حسابداریشو میزدی و اعمال میکردی، اصلا سودی این شرکت نداشت، ولی شما رفتی بر اساس سود 300 میلیاردی که نسبت به مدت سال گذشته 30 میلیاردی رشد 10 برابری داشته و رشد قیمت سهامش رو تابلو دیدی، رفتی سرمایه گذاری کردی، سرمایه تموم شده رفته، 10 سال سهم بسته است و احتمال اینکه به سرمایه برسی خیلی کمه. بنابراین این توصیه برادرانه بنده رو جدی بگیرید. در دوره مستر فایز آموزش حسابرسی حائز اهمیته و مهمترین رکن گزارش مالیه. ادبیات مطالعه گزارش حسابرسی رو یاد بگیریم و اهمیت بدیم و اولین رکن تحلیل بنیادی و خرید یک شرکت باشه. بدون گزارش حسابرسی نه تحلیل تکنیکال، نه تحلیل بنیادی، نه سنتامنتال، نه فاندامنتال، هیچی منتال انجام ندید. به تمام سرفصل‌های دوره آموزشیتون هم اضافه بکنید. رو اطلاعات موهوم و اشتباه تحلیل مالی انجام ندید. همش توصیه برادرانه است. خواه بند گیرید، خواه بیرشید. عزیز دلم.